دوستا و قومای گل سلام. شاید شما مو حکایت را شنیده باشین یا حکایت میتونه راست باشه، یعنی تاریخی واقعه باشه یا که مردمان کس جور کرده باشه و افسانه باشه. به هر حال و حکایتی ترمه که گو کس از پولیسینا پرسان که آیا تو از خود کده هوشیارتر آدم کس وش کده و مگان یک روز کس ما در تندور رفته بودم، میخواستم کس اونجا نان کس بگیرم. باز اونجا یک دانه بچه ریزه مایا، بچه ریزه کس زرگر بوده دیگه، بچه و شاگرد زرگر بوده دیگه. او تندور والا را کس مگه یار ما کس کم قوق ده کار مای، بس تندور والا هم تو گو چیز آورده که ما متب تو را قوق رو بدم. بازو بچه ریزه مگه نه ضرورت نی که ما گو چیز داشتش، ما ولی دست کس مورم. تندور والا مگه دستای تو در مخرم مگه نه دستای در نمخره، یک قطره خاگشتر را کس میگره بلی قاف دست خمیله مگه بلی اینزی قوق بیل، بازو که قوق رو بلی دست چمیله خاگشتر قوق بلی خاگشتر اشته کسته قد خود مبره. باز بولیسی نام ما بچه که وش کدام گفتم واقعی ای بچه کسته واقعی کسته از ما کده هوشیارتر است. خب ما از خاطر ازو کسته ای حکایت را قد شما قصه کدم که امروز نه گبر که ما میخوایم قد شما بگم، قد شما کسته شیر کنم. ایرم کسته ما زولتای ریزایت گرفتم، یعنی یک از برار کسته تقریبا از ما 20 چند سال کسته ریزه دیگه. مطلب این گبار که امروز ما مگم یک پارت شرکست موضوع کسته یاد گرفتم، لیکن امزی حالا کسته سیمیلر یک گب ریسنتلی ما کسته زک بچه کوریان هم کسته تر شنیدم. بس ما گفتم تو مطلب این یالی خو مطلب برار ما در اینجا است و بچه کوریان ولا را ما زیاد نمیشناسم کسته. خو یالی اینا مطلب دو مختلف تقریبا ناردوشی سیمیلر ایج دارن، لیکن سیمیلر کسته ده سیمیلر نتایج دارن یا سیمیلر ورلد ویو دارن، مطلب یک نگاهی که طرف دنیا کسته توغمونه، طرف زندگی کسته توغمونه. خب اون نقطه نگاه کسته درباره اقتصادی است، یعنی اقتصادی فردی، یعنی یک آدم که مطلب درباره اقتصادی خود کسته که سوچ مونه درباره ایزو. بس چر که برای از ما کسته دلچسبی دارم تر که مطلب بولی سلام که ما اولاد ریزه کسته یاد کردم، چر که ما واقعی وقتی که گبایز نار گوش نو وقتی که دیسکشن از نار گوش کردم برای از ما کسته کنوینسینگ بود. بس ما خوش اومد، ما گفتم ما کسته الان که ما از نکرده 20 چند سال عمر ما چیز است، ما از اون نتایج نرسیدم دیگه، نه از ما کده هوشیارتر هستن. بازی میتونه مطلب ما اگر قد نوجوان نسل کسته که گپ دیم اونام کسته میتونه برای بعضی نه کسته مفید باشه. ما دزی حساب کنو دزی امپریشن استم، تحت ازی امپریشن استم که یک بلوک نوجوانا میتر که نوجوانا ناز مو کده هوشیارتر هستن. وجهش یه ترسته که نه در دور اینترنت دیگه نه میخوانن درباره هر اکسپکت میخوانن درباره فیوچر که سوچ منن، درباره مستقبل که سوچ منن، خاندوی که سوچ منن، اقتصادی فردی که سوچ منن، طرز زندگی که سوچ منن. بازو مطلب یک مشوره هایی که از اون میگره این مشوره یک است، یک عقل جمعیه بیسیکلی عقل جمعی یک جامعه نی، یک عقل جمعی، یک عقل جمعی است که در پوری دنیا رایج است. پس همزو خاطر وقتی که مطلب مو چر که موضوع والا چیزا روی دروی نشته قدرنا که روی دروی میشه وقتی که گفتگو مونی باز مون اندازه میزنه خو یاری ناز مو کده کم هوشیارتر هستن، یعنی نسلای نو که باید نه ماشاءالله از مو کده کافی هوشیارتر، از مو کده بهتر آوتلوک تر بلی دنیا کسته. خب به هر حال این گپ چطور است؟ گپی است که پیش از اینکه ما شیر کنم یک دو واقعه دیگر هم کسته، واقعا نه خیر یک دو متر گفت شنید والا گباره که مطلب تو یک ما تو را از اون متاثر استی، بس تو ریالایز نکره ولا تای ریزه کسته او چیزا را اکسپلین میتونه، او چیزا کسته تشریح میتونه که یک زمان کسته مردمای خود خود بابا مون گفت اونا کسته هم کسته صحیح تشریح نمیتونست. او این طرز که شما شنیده مشفق احمد میشناسین دنوانی رایتر دیگه، خاتوش بانو قدسی هم کسته یک رایتر، یک نویسنده منده منی پاکستان کسته، مطلب ड्रामा लिखा है قد रेडियो کسته وابسته بودن. باز یک ما کسته بلی تی وی کسته میمات تا پروگرام ها کسته مو گفت دیگه. او منی از پروگرام ها خو این زمانی که مطلب مو گوش میکردی د نام زاویه بود بخیال منی زو کسته ای در مگه کی یار گاز منا کسته بسیار سادگی بود و چرک سادگی بود و سادگی کسته وجه خوشی مردما کسته بود دیگه. او تر مگوت مطلب گفت مود لاور کی فر مثال تو مکدی بلی روड के गो कस की गाड़ी दश्त बली गाड़ी कस बली रोड तीन पूरी मर्दमा तो दिगे मर्दमा की गाड़ी दश्त ना
توم که دگو که قد گاڑی خز بلی روڈ که تیر شد مردم طرف زود طرف گاڑیش توخ که خوشحال میشد کسته یعنی خودونش گاڑی نداشته گو که دیگه گاڑی که داشت زور خوشحال لیکن مگه دو روز مو یالی مطلب اگر تو یک دنه گاڑی داره لیکن اگو کس است تو که بهتر گاڑی که داره تو طرف از که تو توغنی تو یک حسد تو مایه اصلا در اردو که ور جلن میگم یک جلن چی مایه در جایزی که خوش دق میشم که هر روز مگه در چرا بهتر کست گاڑی داره مطلب اور در زو سینس کست اور مگفت که یاری زمان کست سادگی بود باز یال کست مردما و شهرتر شدن باز امزو خاطر هر چقدر که تو شهرتر میشی مردما کست او کست خوشی کم میشه یعنی خوشی مردما تعلق سادگیش کست داره باز او یک اکسپلینیشن از او بود باز بیتر سیمیلر چیز کستش مو منه معاشره ازرم کستم میگن منه معاشره ازرم کستم گفت یار گا زمانه که خانه ها ساده بود مردما کست خانه گیلی داشتن خوراکایش ساده بودن کالاهایش کست ساده بودن او زمانه کست دوستی همبستگی قد مردما قدگریخ زیادتر داشتن مردما کست خوشحالتر بودن یالی کست مردما ناراضگی دلبدیال که مردما اولیایش پختش د سیمیتیش د چند منزلش دن موتورسایکل دارن گاڑی دارن خوراک از برو آرڈر منن رنگ خاتونوش رنگ ورنگی طلاوش مردکوش رنگ ورنگی سیلفون دارن و عجیب و غریب مطلب آسوده تر شدن خانهش کسته دیگه دیال کست مردما هم زندگی هم خوش نیه ناراض استن هم کسته قدیق کسته بخیلی و کدورت و حسد و یکی مطلب زوالا چیزام کسته منی مردما کسته زیاد شده ای اردو مثال ما از خاطر زو دادم که گفتم که ما وقتی که قدزی لاله رزیق کمزدم یا قدزو بچه کوریانه که گفشی گوش کدم اونا کسته خوب بهتر اکسپلین میتن اکسپلینیشن از نه چیز است اکسپلینیشن از نه که اونا از خودون چه باشه اونا مثلا یاد گرفتن گشتن یاد گرفتن و زو اکسپلینیشن ای درست میگه یک کلان حسی خوشی انسان کسته او د بنیادی مقایسه است که تو خود قد کی مقایسه منی بس برای مثال کسته برای مثال یه میده منی امریکا کسته به های سکول کسته تا ایتر حساب کنو برابری 12 مجموع است بچه که از های سکول که برو بدر میشه و یا که کالج موره یا که یونیورسیتی موره مطلب اول نه 2 سالش کنه میخوانه اونا اندر گرید میگه اون کسته اندر یا خو گریجویت اندر گرید کسته باز نارملی تو که از های سکول بدر میشی موری منی کالج موری یا یونیورسیتی موری تو از اندر گرید استودنت کسته دیگه او کسته اینچ که 18 ساله شد دیگه ایکا بابا کسته او دختر بچه میگه علی شما 18 سالش دن جوان شدن خانه برو بدرشن برن خودون چم کمایی کن خودون کسته خانه کرایه نین میخرین گاڑی میخرین کرایه نین هر کارمونین ذمہ داری دگردوی خودون چم کار کن خودون چم کسته چیزا کن بازو استودنت ها که برو بدر میشه دیگه اونا که در کالج یا در یونیورسیتی که موره اونا نارملی چه که پیسه ندارن باز اونا کسته از حکومت قرض میگیره بازور کسته د بنیاد قرض کسته زیادترش کسته میخوانم خاطر از کالج که برو بودم از یونیورسیتی برو بودم یک بلوک قرضه کسته دارن که اونا کسته باید دور کسته ادایگیش کنه باز اونا کسته یا که مطلب آف کمپس میشنه یعنی مطلب کمپس برو منی خانه کرایه میشنه یا که مطلب درون کمپس کسته منی از دورمز کسته میشنه د زبانی اونج کسته مو کسته ور چیز مگی دیگه اینچ کسته ور دورمیتریم گالو د پاکستان که بگو دور هاستل کسته ور مگه ما قریبی کسته مس شده زین کسته خب دیگه بچه که مطلب منی دورم که میشنه خو ایران کسته از خاطر زی اونا کسته اقتصادی طور پر نه زیرو دیگه از خاطر زیرو چیز که منفی کرده از خاطر زو منفی که آمدن خود نداره بلکه قرضدارن یعنی دبلی پیسې قرض کسته کرایه دورم خو میده خرچه خوراک خو میده کتابای خور کامپیوتر خوره تیوشنی یونیورسیتی را خرچه اگزام را رفت آمد خوره صحت خوره هر چیز کسته دبلی پیسې قرض است دیگه امزو خاطر اقتصاد زمانه منفیه لیکن اون گاو بچه که منی دورمیتری میزنه دخترو بچه که منی دورم کسته که میشنن یا منی هاستل که میشنن چرا که تمام شی اقتصاد چی منی منفیه چرا که تمام شی کسته قرضدار چرا که تمام شی برو که بسیار کم شسته که کوابش کسته پیسې شمد اکثر کسته د بنیاد قرض کسته دیگه موضوع خاطر مگه الان که اقتصادی طور پر اونا کسته نه ولی دارن نه گاڑی دارن نه کاربار دارن نه ملازمت دارن لیکن یعنی قرضدار هم هستن
دیگه لیکن باوجود از او که اونا خوشه وجهش چرا خوشه چرا که اونا خود که مقایسه که اونا قد دیگه آدم ها مقایسه نه قد از در آدم ها مقایسه نه که اونا هم که مثل خودون چون یعنی تمام از او شاگرده که هستن یا طالب علما که هستن یا استودنت هستن تمامش که از لحاظ اقتصادی منفی هستن تمامش که در یک حالات زندگی نه تمامش یک رنگ که استرگلز داره و زمانزو خاطر که اونا تمامش که خوشه بس میگه خو اینال توی که مقایسه کو قد یک آدمی که فر مثال که یک خوب ملازمت داره یک خوب ملازمت داره که ملازمت از او که از ایوریج یعنی از عامه مردم ها کده یعنی از ایوریج مردم ها از اکثر مردم ها کده از او کده اونا زیاد تو کمایی نی مگر تو زیاد کمایی نی تو حساب کنو که تو اولی هم داره تو فر مثال تو گاڑی هم داره خو مگر تو ملازمت داره ملازمت تو خوب پیمونه تا یعنی تنخواهی تو که خوبتر از سر عام مردم ها کده اولیم داره خونده گاڑی هم استه لیکن وقتی که تو که قد از اون مردمایی که تابال میشی اون مردما که است میلیونرز است یعنی مطلب منیز او کاروبار که تو استه منیز بیزنس اونا اکثر شی گلوک شی خونده گلوک پیسه پزونا د جایزی که یک اولی داشته شونا چن اولی داره بازو اولی هم که است د بعضی یک اولی که اونا میشنه بعضی جای که است نه یک حقیقت است مردما است د سیتی که است میشنن د یه علاقه از مو که است د جگه که است خانه درن که اونا که است دوران یخیا یا دورانی چیزا که است یا لبی لیک که است لبی جیل که است خانه میگیره یا بلی کو خانه میگیره برای اسکینگ مای یا فر مثال برای بوتینگ مای یا برای آوازی ماین که است نه مطلب برای چوتیای یخیا خود چوتیای گرمی که است منی مختلف خانه که است مختلف جای یعنی چند جای که است اولی دارن بازمو تر که است چند گاڑی دارن بعضیش که است کشتی دارن دیگه باز وقت که آدمی که مطلب از عام آدم مردما که مطلب از ایوریج که یعنی از اکثریت که زیاد کمایی نه ای وقت که طرف از ناک قد از ناک تابال میشه تو منم میگه یار اینا چند نولی دارم ما یک نولی دارم ما یک دن گاڑی دارم نه چند گاڑی داره یا گاڑی از ما یک دن ساده گاڑی است گاڑی از نه انزی ال اسپورتس گاڑی های به عنوان مثال که است بازو چیکار میشه چرا که خود قد از ناک کمپیر نه بازو که است چیکار نه این ناخوشه مگر نه یار آمدنی از مقدر زنانیه خانه از مغرنگیز قدر زنانیه خانه از ناز مقدر زوره گاڑی از ناز مقدر زوره دیگه ای مطلب لایف استایل که نادر از مقدر بهتر است تو کو بچایی که مگه اقتصاد چه منفیه اونا خوشه ای آدمی که خانه داره ولی داره جای داره تمام چیز داره ای کسته چیکار میشه ای کسته ناخوش است پس اینجی او یک نتیجه متبیر میگیره که تو کو مطلب خوشی کسته بنیاد چی د بنیاد چیز است بنیاد ازی است که تو مقایسه نی اگر تو خود خوره قد مردما مقایسه نی که است تو که بالتر است تو که زورتر یا فر مثال قد از ناک است تو تاوال میشی ای کسته تو را ناخوش کسته میله بس د مقایسه زو کسته مشوره از ناک است ای درسته مطلب تو وقتی قد از نا قد آدما که تاوال میشی تو بس غلط فیصله هم منی زندگی خو که او غلط فیصله که است هم برای ذهنی صحت هم برای جسمانی صحت هم برای خانواده تو برای صحت خانواده تو هم برای اقتصاد تو برای تمام شکست غلط فیصله ہے یعنی مطلب اونا که است منفی فیصله ہے خو بیل که مطلب د عنوان مثال بده به عنوان مثالی درسته مگه یار تو د خانه ششته فرست کلاس اولی داره خو از خود تو کسته گاڑی داره یا فتو تو غنی پالوی تم سایه تو کسته اولی خور کسته اپگرید نه خو مثلا کسته یک نو چیزا کسته منیش مینداخته هم سایه ازمم درومن از چند سال کسته درومن بازو یا فر مثال تو فرست گاڑی داره فرست کلاس کسته میچله لیکن یک دفعه تو غنی کی امسایت کسته دنا کټه گاڑی کسته گیر دیگو چیکار نه تو میاره او کی دره دیگه علمم باید کسته بخرم بس تو چیکار نه کی تو موری گاڑی میخری بازو گاڑی خو فر مثال کسته قیمت فول بالا یک کلان سیش تو د قرض میگیری دیگه تو کسته برای 5 سال تو کسته تو مسلسل باید بانک رکسته بیده دیپند نه دیگه یا فر مثال تو اولی خور کسته اپگرید نی از بانک قرضه گرفته اپگرید نی تو هل کسته تو 10 سال 15 سال هر ماه اضافه خرج تو بیده هر ماه سر ماه که موشه تو ټینشن چې موشه کیاره نی خرچه اپگرید کده د زولی تو برایزو کسته بیدی یا مثلا نو گاڑی کی خرده منتلی کسته تو پیسې زور کسته بیدی یا فر مثال تو کرتا اولی چنج نی مگه ما کسته بهتر اولی کسته داشته باشم دیگه برایزو کسته تو خرچ نی حالا تو د زی دورانی هر چی قسم تو فر مثال برای 5 سال کی تو قرضه گرفته یا 10 سال گرفته یا 15 سال گرفته 25 سال گرفته یا 30 سال گرفته هر ماهش تو ټینشن شده موری و آخری ټیم وقتی که تو پی منی خلاص منی تو منی که اوریجنل قرضه فر مثال تو 5 لک گرفته
یا 50,000 گرفته، آخری ٹائم تو که اگر تو 50,000 گرفته آخری ٹائم که تو که وقتی که پیمنت ختم شد تو 1.5 لک دلار پی کده، یا فرض مثال اگر تو 5 لک قرضه گرفته تو 1.5 میلیون کسته تو، یعنی 3 برابر کسته تو تقریبا میدی چرا کلانی سیز سود میشه دیگه تو کو مطلب هم تو کلو پیسه میدی بزو قیمت زو گاډیر تو خرده منه چند ما منه قیمت زو 60% کسته تقریبا تام پر ویلیو کسته لوز منه بازمو تر کستینال بزو مثال میدم مگه یار ای آدمایی که کټه کټه آدم استینال مثلا مثالی خونده زی فیسبوک را کسته میده یا فر مثال کسته از خونده پل میده که بنیانگذار شسته یا فر مثال از وارن بوفیر کسته مثال مگه تو خب نامو کالا از نکسته یک رنگ کالا از نکده ما زیاد کالا بدلی منم خود مو خالیده گبز مو خالیده که مو طب ارزان کسته گیر نیو ولی ده قصه لیکن دیگه اون چی کسته چیزه اونا مگه از خاطر ازی که اونا خبره که مو برای گو که ثابت کردنی نی نه تر تو خبره تو منی زندگی که تو کامیاب نی تو خبری که مطلب ما اقتصاد ما بهتره صحت ما بهتره خانواده ما صحتمندتره اولی ما صحیح فرست کلاس کمفرټیبل ام گاډی فرست کلاس کمفرټیبل منو چلا اگو فالتو قرضدار نیم یگو فالتو مشغله که استخته نیم پس تو که زندگی خورازی از خود خورازی تو درو خود تو خبری که تو خود تو درو خود درو پیشرفت نمیدونی زندگی خو برای پیشرفت خود تو درو کار نیست خود تو تسلی دیگه تو ضرورت نی که تو گو کس را ثابت کردنی او زمان که مردمایی که کمپیر نه خود خور نه مردمایی که خود خور قدیه کس مقایسه نه که یار اگر فلانی اینتر گاڑی دارم من باید داشته باشم یا که ما زو بهتر داشته باشه یا رنگین زور داشته باشم کالای ما زو که بهتر باشه یا جولری ما کسته زو بهتر باشه یا فر مثال کسته فون مزو که بهتر باشه یا فر مثال کسته موتورسیکل مزو که بهتر باشه او مردمایی که قرار مونه او از خاطر ازیسته که اونا کسته میخواه گو چه ثابت کنه ثابت در کنه که یار تو هم کامیابم ما ناکام آدم نیستم تو اگر تو موتورسیکل داری تو هم موتورسیکل داری موتورسیکل از مکه تو که بهتره یا فر مثال اگر تو گاڑی داری تو هم گاڑی دارم گاڑی از مستو که بهتره اگر تو فون داری ما فون از ما مزو که بهتره یا کم از کم قدستو برابره دیگه او اینا چیز است اونا برای زی که مگیار مو ناکام نباشی او ترس ازی کسته او آدمی که منی زندگی خو کسته مطابق چیزی از خود خو میچله او کسته راضی زندگی خو کسته او ضرورت نه که مطلب او کسره گو چیز ثابت کنه دیگه او آدمایی که مطلب منی چیزی مقایسه مورا زیاتر ما نمیگم تمام مردمان میتونه بدقسمتی اگه ترم است که منی معاشره از مو چیزار یاد دادم نمیشه نه یه چیزار کسته باید استادای یاد بگیره باید کسته علمای دین کسته باید مردمان یاد بده اون اینفلوئنسرزی که مردمایی که درن ولی سوشل میدیا اکتیو مردماشر گوش نکبایشر کسته اونا کسته باید بگر ذمہ داری از ناسته میگه که ما گفتم میر باید کس دیگه کس باید خاتونوم کسته باید بگر چرا گلو خاتونوم گه خاتونور کسته گوش نه دیگه یک گلو کسته باید کسته ایره علما بگر چرا گلو مذهبی آدم علما را کسته چه زمانه امی آدم باید گو سینگر هم بگر چرا گلو مردان سینگر کسته فالون خو مطلب یه گو سیاسی آدم هم کسته باید تنوزی علا گباه کسته مردمار تربیت چکنه یاد بیدم دیگه مزی خاطر کسته مقایسه کدو خود قد دیگه بسیار کسته یک کلان وجه است میتونی که مردما گبی اشفاق آمده که میزدی آزرگو زیال سوچنم که یار گازمان مردما ساده بود یا مردما کسته تیز شده نه مردما گام ساده بود یالم مردما یالم ساده است فرق است که حالات مردما بدلیشته یعنی شما خبر است نم زمان که آزرگو زمان تمامش یولی کچه داشتن تمامی شکسته نداشتن موتورسیکل کم بود گاڑی کسته کم بود فون نبود دول تی وی ساده بود بعض یک گلوک مردم فریج لا نداشت دیگه حال خو مردم کسته که امزو که مردم کویت رفتو شروع کرد سعودی عرب رفتو شروع کرد بزوبات مردم استرالیا رفتو شروع کرد دیگه بزینی کسته پیسه کمات بز یک گلوک مردم که اولیای خرپخته کدو چند منزل کدو شروع کرد و آرسیار کټه کدو شروع کرد و گاڑی خریدو شروع کو موتورسیکل شروع کو جیولری و فون کسته دول کسته بیرو بزو کسته دیگه یک مقابله شروع شد یک ریس شروع شد چرا که همسایه تو متر نگفتم که همسایه تو اولیش بدلی میشه بس کټه کټه مهمانیا شروع منه بس خاتونو بس از جیولری شو کدو شروع منه بس نو فونا کسته برو بدر کدو شروع منه بس خامخا دیگه مستم گیاری که دره دیگه مو مطلب مو ناکامی دیگه پس امزو خاطر تو مقایسه کدو شروع نی بس یک ریس کسته دنجی شروع میشه دیگه امزو خاطر اگر تو میخوای صحت از خود خوره صحت ذهنی خور جسمی خور صحت خانواده خور تو باید دیجازی که کمپیر قد دیگه کن تو باید کمپیر قد خور کنی بگیر ما پارسال مو چیز بودی امسال مو چیز است یا پرار سال مو چیز بودی پارسال چیز بودی امسال چیز است یعنی آیا مو یک جای یا مو کس دستی درو پیشرفت کدری
دیگه انزیال ذهنیت پیشرفت که تو برای میگیری بس تو کسته خبر است که تو قد دیگه کسته در مقابله نمونی، تو باید قد خود کسته مطابق ماحول از خود خو، مطابق حالات از خود خو، مطابق صلاحیت از خود خو، مطابق وسایل یا مواقعی که تو داری تو چی قسمت در کوشش منی چی چیز جای باید تو کنی چی قسمت کسته تو باید دستی تو پیشرفت کنی. اگر تو منی زندگی پیشرفت کنی خب برای تو کسته اونو کلانترین باعث خوشی است. دوم یک اکسپکتی دیگه ازی کسته ویم است که آدمی که قرض که گرفتنه این حال مثال ما بگم یار ما کسته باید یک دنولی کٹھا کسته بخورم که خوشنمایی که مثلا کسته مردم که باید وا مطلب می اولیزی کسته چرنگای بس ما بریزو کسته قرض بگیرم دیگه ما کسته خود 25 سال 30 سال د بانک سودا کردم دیگه ما برای 25 30 سال کسته مو کسته برای بانک کسته باید کار کنم لیکن اگه د مقابل شمو کسته دمزی خانه کسته گزاره کنی بگیار به بله روड نی نه به سرپناه خو نی نه تب تمام وسایل ضروریاتی که تو منی زندگی داری خود تو داری پس تو که داری بس شکر کنو و زمون پیسې خور کسته اگر تو بگیری تو که بیندختی انویست کنی مثلا کسته تو سرمایه کاری کنی خب تو کم سے کم اگر منی مارکت کسته تقریبا مگر سالی 10% کسته تور میده خب منی 25 سال 30 سال اونو پیسې تو کسته دوگنه کسته یا زوگدم شاید کسته زیادتر شونه امو قصشونه که یک ولو کلان امو چیزه که تو منی مارکت که تو میدختی امو فایده شو سر تنخواه تو که بعض اوقات زیاد میشه مطلب کلکولیشن چه ولتای ریزه کسته از مو که زیاد مونه یعنی چه زار کسته برای زو کسته باید ما گوزنر دعوت دیدیم که باید شما رو سمجاو کنه قد شما کسته بوگه یا که مثلا اونار ما گوش کرده گوایز نار کسته بگیرم برای دوستا بگم اگر دوستایی که اینترستید است که زو کلکولیشنی که جایزی که تو بور پیسې خور منی اولی منی گاڑی کسته بیندختی د جایزو کسته اگر تو پیسې خور کسته منی سرمایه کاری نی منی آینده 10 سال 15 سال 20 سال یا 30 سال تو د کجاسته فرقی برای که تو حساب کتاب کنه کلکولیشن برشم کنه اگر اینترستید هستین بربگین ما کسته ضرور امزالا کسته برایشون ویدیو هم جورم خود امیدم که وقتم کسته ضایع نشده باشه از ما کسته افتاو پرید شاید شما کسته نوتیس کرده باشین لایت کسته که چنج میشه کیمرم کسته کم چیزا میشه به هر حال امیدم که دوستا کسته وقتم ضایع نشده باشه و باشه موزی یه چیز یاد کرده باشین. تشکر.